آه، خسته شدم، از بس استراحت کردم. ای وای. استاد، اجلت فرا رسیده. چه بهتر، به استراحت ابدی خواهم پرداخت. استراحت ابدی در کار نیست. روح تو به جسم یک حیوان خواهد رفت و در آنجا ادامه حیات خواهی داد. نمی شود در زندگی بعدی هم انسان باشم؟ نه، در 6 زندگی قبلیت که انسان بودی چیزی به جز دریوزگی و گوشه‌نشینی از تو در نیامده. از بس گشاد بوده ای هیچ پخی نشده ای. کپونت برای آدمیت تمام شده. ای بابا، اکنون چه حیوانی بشوم؟ دوست داری سوسک بشوی؟ سوسک. نه سوسک نه. الاغ دوست داری؟ الاغ؟ نه، خوشم نیامد. اصلا میخواهم موشی بشوم، راحت و آسوده در روزنه خیش استراحت بنمایم. نه، گربه بهتر است. گربه، آری. نه، اصلا حوصله موش و گربه بازی ندارم. خسته خواهم شد. دوست داری گاو بشوی؟ میخوری، میخوابی، استراحت میکنی. عجب فکر زیبایی. گاو. آقا جون، از صبح تا حالا دارم میدوشم، فقط یه نلبکی شیر داده، اونم بو وایتکس میده. دخترم وایتکس چیه؟ زخم شد اون گاو. 100 دفعه گفتم اون نره، اون یکی رو باید بدوشی. میگم چرا این شکلیه. نه، وحشتناک بود، دردناک بود و سوزناک. انقدر سسول نباش استاد، یکی را انتخاب بنما. اصلا مگسی میگردم، راحت، بی مسئولیت و بی دغدغه. نه، چه رژیم غذایی متعفنی. اصلا من ترجیح میدهم یک تکه سنگ باشم، راحت و آسوده. نه غم نان دارد، نه قصه فراق یار. سنگ؟ یک تکه سنگ. حمید، من تا حالا تو جنگل دستشویی نکردم. شیلنگ میلنگی چیزی نره خودمونو باش تمیز کنیم؟ شیلنگ چیه بابا؟ یه تیکه سنگ بردار خودتو تمیز کن. سنگ. نه، چه کاربرد نامبارکی. در تصمیم گیری شتاب کن استاد، الاف شده ایم. اصلا بگذار تفعلی بنمایم به کتاب شیخ اعظم ابو حامد منصور ابن علاف گوزکانی، فرزند چشمگیر ابن طاووس چلوکبابی. بنال. ما همه در محضر تو جمع شده ایم به امید لطف و بخشش و کرم تو. آه، کرم. کرم نبود ها. اینجا نوشته است کرم. چقدر خجسته. اگر کرمی باشم زیر خاک پنهان می شوم و شب و روز استراحت می کنم. کرم عالی است. مرا کرم بنما. مطمئنی؟ بلی، مرا کرم بنما. در زندگی آینده هم استراحت خواهم کرد. از دیو و دد ملولم، می خواهم بلولم. سلام بر شما همراهان جان. سلام. چرا این باغچه‌ای که در آنیم ریشه و علوفه ندارد؟ باغچه؟ آری. نکنه فکر کردی کرم خاکی؟ بلی. ما کرم کونیم. چی؟ نه. بیا یکم غذا بخور حالت جا بیاد. من میخواهم خارج شوم. خروجی کجاست؟ نمیشه، ما تا آخر عمرمون اینجا زندگی میکنیم. مرا نجات دهید، مرا برهانید. عادت خواهد کرد. غرق در گه شد زندگیم. هوا فقط